سلام، من جواد قارایی هستم. یه ایرانگردم. ایران رو کشوری منحصر به فرد میدونم و قراره در سفرهایی که به بکرترین نقاط ایران دارم زیبایی‌های کشور عزیزم رو به شما هدیه کنم. کشوری که با تمام وجودم به اون افتخار میکنم. سفر یکی از بهترین دانشگاه‌ها برای تکامل انسانه، چرا که در اون با تاریخ، طبیعت، فرهنگ، باورها و تجربیات دیگر انسان‌ها آشنا میشیم و جهان پیرامونمون رو بهتر میشناسیم. سفر افزون بر تفریح و آرامش به انسان آگاهی بیشتری میده و باعث میشه تا نگرش و شیوه زندگی انسان تغییر بهتری پیدا کنه. من این بار استانی در جنوب شرقی ایرانجان رو برای سفر انتخاب کردم و ابتدای سفرم رو با طبیعت جایی به نام کمشهر آغاز کردم. طبیعتی که مظهر شکوه، حکمت و زیبایی خداونده. یکی از مظاهر زیبای طبیعت پوشش گیاهی و درختی این کره خاکیه و همواره جذابیت فطری و ذاتی زیادی برای تمام انسان‌ها داشته. چرا که خداوند فطرت انسان رو زیباجوی و زیبایی دوست آفرید و طبیعت زیباترین چیزیه که میشه به راحتی در هر کجای این کره خاکی مشاهده کرد. درختان به دلیل سیمای خوش و سرسبز و با تراوتشون همواره یکی از جاذبه‌های گردشگری به حساب میان. اما برخی از این درختان به تنهایی جذابیت بسیار زیادی دارند، درست مانند درخت انجیر معابد یا مکزن که در بخش‌هایی از این استان دیده میشه، اما تنها در روستای کمشهر در نزدیکی بندر تنگ به تعداد زیاد و با وسعت شاخ و برگی بسیار گسترده وجود داره. من الان در حاشیه روستای کمشهر در نزدیکی دهستان تنگ در استان سیستان و بلوچستان هستم. جایی که یکی از جاذبه‌های طبیعی کم نظیر روستا قرار گرفته. موجودی زیبا و منحصر به فرد به نام درخت. اون هم درختی کهنسال به نام انجیر معابد. درختانی که در اینجا حدود 300 سال به بالا عمر دارن و چند نسل انسان رو به چشم خودشون دیدن. این درخت از خانواده درختان توته و بیشتر در کنار مساجد کاشته می شده تا از سایه اون برای استراحت استفاده کنن. گفته میشه اصل این درخت به هند شرقی اختصاص داره و با داشتن برگ‌های پهنی که داره تونسته در لیست عجیب‌ترین درختان جهان قرار بگیره. این شاخه‌های خیلی عجیب و در هم پیچیده که از بالای درخت به سمت پایین رشد میکنن در حقیقت تبدیل به ریشه‌های بسیار محکمی برای رسوندن آب و مواد مغذی به شاخه‌های وسیع و بلند درخت انجیر معابد و یا همون درخت مکزن میشن و اصلا مردم محلی به همین خاطره که به این درختان درخت مکزن میگن، به خاطر اینکه آب و خوراک درخت رو از زیر زمین البته به سختی به سمت بالا میک میزنن و در نهایت خودشون تبدیل به یک شاخه و به یک تنه بسیار تنومندی میشن که البته کاملا متصل به همین درختن و برای نگهداری از شاخه‌های وسیع این درخت بسیار لازم و ضروریه. در گذشته افسانه‌ها و باورهای زیادی در مورد درختان مکزن میونه مردم محلی وجود داشته. به عنوان مثال بر اساس یک قصه قدیمی این درخت یک بانوی زیبا بوده، اما چون عاشق خودش رو فریب میده به طلسم دچار میشه و تبدیل به درختی شده که ریشه هاش بیرون از زمینه و به همین دلیل اسمش رو مکر زن گذاشتن. روایت دیگه هم ریشه های بیرون زده این درخت رو به موی زنان تشبیه میکنه که حجابی ندارن و باعث مکر میشن. افسانه دیگه هم وجود داره که میگه دونه های این درخت با حیله روی درختان دیگه‌ای که میزبان اون شدن نشسته و بعد از جوانه زدن ریشه هاش رو به زمین میرسونه و تنه درخت قبلی رو از آن خودش میکنه. حتی در هندوستان داستان جالبی در رابطه با این درخت وجود داره. بنا به اعتقاد بوداییان، سیدارتا گوتاما یا همون بودای مشهور زیر این درخت به مراقبه پرداخته و به روشن بینی رسیده.
آبیاری این درخت‌ها به شکل کاملا طبیعی توسط طبیعت انجام میشه. یعنی در فصل زمستون و بهار این درخت‌ها آب بارون رو در خودشون و ریشه‌های خودشون ذخیره میکنن تا بتونن فصل گرم تابستون رو به سلامت پشت سر بگذارن. تابستون این منطقه گرمه، اما زیر سایه این درخت‌ها اینقدر خنکه که جون میده برای استراحت. مخصوصا با صدای این بلبلایی که دارن میخونن، واقعا آرام بخشه. اما این درخت زیبا خاصیت محیط زیستی زیادی هم داره، چرا که در مناطق بیابانی و خشک به مهار و تثبیت شن و ماسه کمک میکنه و برای جلوگیری از فرسایش خاک بسیار مؤثره. همچنین خاصیت خنثی کنندگی آلودگی هوا رو داره و در بهبود کیفیت هوا و کاهش آلودگی محیطی نقش داره و اکسیژن زیادی هم تولید میکنه. از لحاظ فرهنگی این درخت جایگاه ویژه‌ای داره و میون مردم محلی به عنوان نمادی از زندگی در شرایط سخت و مقاومت در طبیعت شناخته میشه. تا چند سال پیش برخی از مردم ناآگاه به اونها آسیب میرسوندن و از شاخه های این درخت کم نظیر برای برپا کردن آتش استفاده میکردن. در حالی که افزون بر نادر بودن چنین پدیده‌ای در یک جا، پیامبر اکرم در مورد درختان فرمودن شکستن شاخه درختان مانند شکستن بال فرشتگانه. اما خوشبختانه این درختان در سال گذشته به ثبت ملی رسیدن و امروزه از اونها به خوبی محافظت میشه. تمام درختان که بر روی این کره خاکی زیبا توسط خداوند آفریده شده زیبا و واقعا شگفت انگیزن، اما برخی از این درختان به خاطر فرم و شکل بسیار خاصشون خیلی جذابتر به چشم ما میان و انجیر معابد یا به قول بلوچ‌های روستای کمشهر درخت کرگ یا همون درخت مکزن یا لور یکی از همین درختاییه که واقعا بی‌نظیره. درختان زیبا و با ارزش مکزن در کمشهر سیستان و بلوچستان فضای امن و بسیار دلچسب رو برای بازی کودکان این منطقه فراهم کرده، چرا که با ایجاد سایه‌ای بسیار گسترده و هوایی مطبوع در زیر سایه‌سارشون باعث تراوت و شور و حال عجیبی در وجود انسان میشه. در سبک زندگی شهرنشینی و صنعتی طبیعت به نوعی از زندگی انسان حذف شده، اما در زندگی روستایی طبیعت یکی از ارکان مهم زندگی محسوب میشه. تا همین چند سال پیش طبیعت بخشی جدا ناشدنی از زندگی همه مردم بود، اما پیشرفت تکنولوژی و تغییر سبک زندگی بیشتر انسانها رو از بودن در طبیعت دور کرد. بیشتر بچه‌های نسل جدید که در شهرها به دنیا میان و زندگی میکنن، کوه، جنگل و بیابانها رو تنها از قاب تلویزیون تماشا میکنن و تجربه واقعی و خوبی از عناصر و گیاهان و جانوران و روند زندگی طبیعت ندارن. در کودکان شهرنشین مفهوم بازی و سرگرمی تغییر کرده و کارهای ساده‌ای مانند بازی با خاک و گل و دنبال کردن پروانه‌ها و روشن کردن آتش و لمس طبیعت دور از دسترسه. اما نبود شناخت و غریبه بودن طبیعت برای کودکان شهری چیز خوبی نیست و باید جدی گرفته بشه. دور موندن بچه‌ها از کشف مستقیم طبیعت باعث بروز آسیب به ذهن و جسمشون میشه و اثرات مخربی داره، چرا که طبیعت برای کسانی که همراه و همسو با اون باشن هدایا و نعمت‌های فراوانی داره. کودکانی که در دامن طبیعت رشد میکنن از خصوصیات بسیار خوبی برخوردارن. به عنوان مثال این کودکان ویتامین دی بیشتری جذب میکنن و استخوان‌های قوی‌تری خواهند داشت. همچنین اونها تفکر خلاقانه قوی‌تری دارن و مهارت‌های حرکتی بیشتر و سیستم ایمنی قوی‌تری خواهند داشت.
بچه‌های طبیعت نشین سازماندهی و هماهنگی بیشتری پیدا خواهند کرد و از نظر بدنی فعالتر و چابکترند. این کودکان احترام به طبیعت رو به خوبی می‌آموزند و در زندگی مهارت مشاهده و درک بالایی خواهند داشت. اونها چشم سالمتری خواهند داشت و عادات غذایی سالمتری پیدا می‌کنند و از همه مهمتر با بودن در طبیعت شادتر خواهند بود و در انتها افزایش پیوند میون کودکان و طبیعت برای آگاهی نسل جدید از ارزش‌های محیط زیستی بسیار اهمیت داره. روستای کمشهر استان سیستان و بلوچستان روستای بزرگی نیست، اما خوشبختانه از امکانات خوبی برای بچه‌ها برخورداره. یکی از این امکانات زمین بازی بسیار خوبیه که برای بچه‌ها فراهم شده. هستی به خدمتتون، همه جا ایران میگردم من دیگه عزیزی. و یه نکته که داشتم اینجوری رد میشدم دیدم توی یه روستایی به این بکری کنار بیابون توی این فضای بکر یه همچین و در حقیقت استادیومت زمین فوتبال چمنی واقعا برای من جای تعجب داشت، چون اکثر روستایی که اینجا من دیدم خیلی بکرن و هم چیزی من ندیدم توشون که زمین فوتبال چمن داشته باشن. این از کجا اومده؟ من ببخشید دیارم و اینکه بودجه آنچنانی دو دیاری هم ندارم. درسته. ولی فقط شعارم اینه که به راه بادیه رفتن بیاز نشستن با دل. باریکلا. اگر مراد نیابم لیکن به قدر وس بکوشم. آفرین. من باید تلاش خودمون بکنم، هر چی باشه، نهاد مردمی باشه چه نهاد دولتی باشه، ولی تلاش بکنم تا به جایگاهی برسم. اون چیزی که انتظار و امید بچهای ما و مردمای ماست بهشون برسیم ان شاء الله. این روستا چند خانواده داره؟ ما 64 خانواریم. با 64 خانوار یه زمین فوتبال چمن به این باحالی دارن و بچه‌های روستا میان اینجا هر روز فوتبال بازی میکنن و این برای من واقعا جذاب بود، به خاطر اینکه خیلی روستاهای اینجا رو من گشتم ولی همچین زمین فوتبالی ندیدم. البته زمین فوتبال خاکی بود، اما زمین فوتبالی که اینجوری محصور باشه، اینقدر تمیز و مرتب باشه و زمین چمن داشته باشه، سکو داشته باشه ندیدم. اینو خود مردم روستا ساختن؟ آره، اینو با کمک‌های مردمی و فقط چمن و از اداره ورزش و منطقه آزاد چابهار گرفتن. چمن و دولتیه ولی خودشو زیرساخت و فنداسیون و فنس و همه چیزا با کمک‌های مردمی روستا، محلی و حتی بلوکار و اینا رو خودمون تولید کردیم. سر فعالیتم در این روستا البته این چمن نبوده. من این بغل سرویس بهداشتی که می‌بینی در اینجا درست کردم بحث برای گردشگرایی که چون منطقه ما روستای ما گردشگری هست. بله. و همه گردشگر خارجی و داخلی از اینجا بازی دارن از این منظر بکر دیگه نیاز است که واقعا یک سرویس بهداشتی چیزی برن اینجا براشون فترجو کنار همین کنار زمین اون دو تا ساختمان سرویس بهداشتی برای مردم، برای گردشگرا ساختیم. آره، هم برای زنانه جدا درست کردیم هم مردانه جدا درست کردیم. اون صورتیه چیه اونجا؟ اون مدرسه مونه. مدرسه هم ساختیم. اون مدرسه ما آره، من که سال 98 اینجا مدیر مدرسه شدم با یه اتاقی فقط تحویل مدرسه تحویل من دادن. الان خدا رو شکر مدرسه 3 کلاسی در روستا درست همه اینا رو با کمک‌های خیرین، با کمک‌های مردم و خیرین. من فقط داشتم می اومدم کنار روستا و اطراف روستا خیلی زباله دیدم. البته داخل روستا زباله هیچی ندیدم ولی اطرافش پر زباله بود. مگه اینجا ماشینی برای حمل زباله یا سطح زباله یا حالا بازیافت و حمل زباله به جای دیگه‌ای وجود نداره؟ نه، ما هیچ ماشینالات در دیاریمون نداریم. نه تنها این روستا، من روستای تنگم که بودم اونا پر زباله بود همه جا. تو خود روستا البته اونجا وحشتناک بود و این واقعا مهمه به خاطر اینکه هم دامی که دارن اون زباله ها رو میخورن و آسیب میبینن و حتی اگر آسیب هم نبینن همین پلاستیک ها و آشغالایی که میخورن تبدیل به میکروپلاستیک میشه و میره توی بدنشون. ما گوشت اونها رو یا خودشون این گوشت ها رو استفاده میکنن و در نهایت امکان داره که این میکروپلاستیک ها انسان رو با سرطان مواجه بکنه یا خیلی از بیماری های دیگه. اما من اون چیزی که یاد گرفتم از مراد عزیز اینه که واقعا تو بدترین شرایط آدم نباید امیدش از دست بده، به خاطر اینکه با دست خالی با کمک خود مردم اهالی روستا و خیرین خیلی کارهای بزرگی برای روستا کرده و من روستاهای بسیار زیادی رو میشناسم که برخی از دهیاراشون واقعا فقط منتظرن که یک کمکی از طرف دولت بهشون برسه و اگر اون کمکی نرسه شاید فعالیت چندانی نداشته باشن. اما مراد عزیز به نظر من میتونه یک
الگوی بسیار موفق باشه برای همه دهیارای کشورمون به عنوان یک هموطن بلوچ عزیز که با کمک دیگر افراد و با کمک خیرین و با کمک خود مردم روستا هم زباله‌ها رو جمع می‌کنن، هم ساخت و ساز برای بچه‌ها، برای ورزش بچه‌ها تو این زمین فوتبال چمن انجام دادن. در کنارش سرویس‌های بهداشتی برای گردشگرا ساختن و داره میگه که من توی جاده‌ای که منتهی میشه به روستا میخوام یه عالمه درخت گل بکارم، درختای گل کاغذی و آکاسیا، برای اینکه زیباتر اینجا جلوه بکنه و همه اینا باعث میشه که روستا و مردمانش از فرهنگ بالاتری برخوردار بشن، روز به روز ارتباط بیشتری برقرار بکنن، گردشگرای بیشتری اینجا بیان. وقتی گردشگرای بیشتری اینجا میان تولید کار میشه، اقتصادشون شکوفا میشه. اینها مردمی که اینجا زندگی میکنن متوجه میشن که این دارایی‌های با ارزششون خیلی با ارزشه و حفظش میکنن به خاطر اینکه گردشگرا میان اینجا و تولید کار میکنن. در کنارش یه اتفاق خیلی خوبی دیگه که میفته اینه که به عنوان مثال اگر توی هر روستایی یک سالن ورزشی وجود داشته باشه، بچه‌ها به راه خلاف کشته نمیشن و همه اینها یعنی اتفاق خوب برای روستا و برای جامعه و اتفاقای خوب برای یک جامعه بزرگ یا یک ملت بزرگ از خانواده‌های کوچیک و از روستاهای کوچیک شروع میشه و سرایت میکنه به تمام کشور. دم شما گرم. پس از یه بازی حسابی با بچه‌ها با مراد به سمت بزرگان روستا رفتم. امروزه شغل بیشتر مردان این روستا دامداری و صیادیه. در 90 سال 80 ماشاءالله. همین هیچ نی هشتر چی داشتن؟ چی کار کنه؟ اصل بارت ماهی زورت همه بله. بارت هرمان آتش شهران وارتگا دامداری کلا من خیلی متوجه نشدم چی میگن؟ ایشان میگن که ما در زمان قدیم از بدو تولد ما فقط ساربان بودیم و شغل ما شغلشون ساربانی و 90 سالشون بود. آره 90 اسمشون چیه؟ آقای پندوک. آقای پندوک. بعد یه سوال، قبلا چند تا اینجا شطور بوده تو این روستا؟ قبلا اینا مثلا فکر کنم پدر بزرگ ایشان هم پدر بزرگ ما همه چی اهلیم دیگه، فامیلیم با هم. بله، همه اینجا فامیلی. آره فامیلیم. بعد اینا مثلا قبلا شطوراش خیلی زیاد بودن، خیلی مثلا زیاد. چند بیش تا؟ از شاید فوق 500 600 تا بودن. کل زمان قدیمو میگن. تو قدیم میگن قدیمی. شطور داشتم. قدیمی. ولی الان چقدر شطورای الان مثلا الان هر یکی مثلا 10 تا 12 تا برای خودش داره. 12 و الان داره مثلا شطورا رو آورده نگهداری میکنه. الان ایشون ما پرسیدم گفتم آقا شما با شطورا چه استفاده کردید؟ میگه زمان قدیم مثلا ما اینجا مردمای مثلا روستای همجوار در لب ساحل زندگی میکنن، شغلشون صیادیه. درسته. و اون موقع ماهی مثلا سردخانه نمیبردن، این کارو نمیکردن، ماهی‌ها رو مثلا نمکی میکردن. بله. بعد که نمکی میکردن اینا ماهی‌ها رو از اینجا بارگیری میکردن با شطور میبردن سمت نیکشهر و ایرانشهر و فنوچ. بله. اون سمت خرما که می‌داشتن. مردم شغلشون بس کشاورزی بود و نخلستان داشتن، خرما جمع آوری میکردن، اینا مبادله کالا به کالا انجام میدادن. چقدر جالب. آره. ماهی خوش میدادن، خرما میگرفتن. می‌آوردن. آره. مال چند سال پیشه این موضوع؟ تقریبا شاید بشه بالای 40 سال میشه تقریبا. 40 سال آره. پیش سال. مبادله کالا به سال. کالا اینجا میشه. آره. سال. حتی این مبادله ماشاءالله. کالا به کالا از اون وسیله که می آوردن اینجا، از اینجا هم چون ما با کشور عمان هم فامیل داریم، درسته. هم فامیل هم هستیم. من شنیدم که خیلی از بلوچ‌ها عمان بخش زندگی زیادشون می‌کنن. تو عمان زندگی آره، می‌کنن. آره. یه بخشی هم توی پاکستان، تو افغانستان هم داریم، ولی بیشترین جمعیتش کجاه؟ تو عمان توی هم هست. ایران. ایران بیشتر جمعیت ایران. آره. یا توی پاکستان. نه ایران زیاده. آره. بعد اینا مثلا همین مبادله کالا به کالا رو از اینجا دوباره هدایت می‌کردن برای عمان هم عمان. می‌فرستادن، خرما رو برای فامیل خودشون می‌فرستادن. آره. چه تجارت عجیب و غریب و پیچیده‌ای و خیلی راه بوده. از اینجا تا نیکشهر چند روز راه می‌رفتن؟ تقریبا شاید 10 تا 13 روز بود. 12 13 روز ماهی خشک شده، نمکسود شده بوده در حقیقت. نمکسود شده رو می‌بردن نیکشهر و خیلی کار سختی بوده. 12 شب 13 شب 12 شب توی راه بوده. راها بیزده اون موقع راهزن هم داشته اینجا؟ آه. راهزن داشته؟ بله آره رازن بوده. ولی الان که امنیت برقراره. آره، امنیت الان برقراره. یکی از امن‌ترین استان‌های کشور ما دقیقاً همین استان سیستان و بلوچستانه. من به بهترین نقاط شالا سفر کردم و انقدر امنیت برقراره و مردمانش انقدر مهربون و میهمان نوازن که واقعاً زبان زده.
دم همتون گرم. خدا به همتون سلامتی بده. بعد این یه تجربه خاصی هم داره برای خودش. ایشون آره. چه تجربه‌ای؟ هم ایشون داره، هم بابای ایشون داشته. خب. که این شترها رو مثلا در سال شاید 1 ماه 2 ماه اینجا نگهداری کنند. بله. دیگه این شترها به امان خدا ویلند در دشت و بیابون سارا. بله. بعد ایشان با رد پای شترها تشخیص میده که این شتر مال فلان شخصه. مگه میشه؟ آره این تجربه رو داره. از رد پاش میفهمه که این شتر مال کیه؟ رد پاش میفهمه که این شتر مال کیه. بله. و مشخص میکنه که این شتر مثلا چند سالشه و در چه حدی ازش این دیگه واقعا یه چیز عجیب و غریبیه که من تا نشیدم که از رد پای شتر هم بفهمن این مال کیه، صاحبش کیه و اینکه سنش و وزنش و همه چیو تشخیص بدن. خیلی جالبه. آی جواد به این عجیب نشو. خب خوب. تازه یک خاطر جدید بهت میگم. پدر ایشان و دایی ایشان خب. حتی در این زمان قدیم که تعریفی کردن بزرگای ما، پدر بزرگ من این تعریف هم با ما کرد، گفت که آقا ما شنیدیم و اینا داستان آوردن با ما خاطرات تعریف کردن. گفت که ما از مسیر داشت رد می‌شدیم، ما رد پای 3 تا خانم دیدیم تو مسیر رد می‌شدن. حتی با هم بحث میشن که آقا این یکی از این خانم‌ها حامله هست، یکی مجرده و یکی متأهله. یعنی پدرشون از طریق آره. رد پاشون این حدسو زده. آره اینو مثلا مشخص کردن، گفت آقا یکی مثلا حامله هست، خب یکی متأهله که تازه زایمان شده، یکی مجرده. این خیلی آره عجیبه. بعد اینا که دوباره بحث مبادلشون به بالا میکشه، میره تا روستا، به کدخدا روستا هم میرسن. کدخدا روستا میپرسن که آقا این مسیر رو خانمای رد شدن میشناسید؟ خب. بعد بعض پرسجو و این که مشخص میشه که آقا این خانم‌ها دقیقاً با کلام این آقا یکی اند. همون خانمایی هستند که یکی هم مجرده، درست زده بوده درست دقیقاً. یکی هم متأهله و یکی هم. این خیلی عجیبه که برخی از آدم‌ها توی قدیم یک حسای خیلی عجیب و بسیار قوی داشتن. آدمایی که توی شهر و توی محیط صنعتی زندگی میکنن آدمای باهوشی هستن. اما باهوشتر از اونها آدمایی هستن که توی طبیعت زندگی میکنن. در قدیم آدم‌ها از روی طبیعت، از روی ستاره‌ها مسیرشون رو پیدا میکردن. از روی حال و هوای آسمون متوجه میشدن که قراره که هوا خوب باشه یا قراره که هوا خیلی گرم باشه یا قراره که باد شدیدی بوزه یا حتی قراره که مثلا برف و کولاک بشه. و این نکته‌ای که مراد گفت با اینکه برای من خیلی خیلی عجیب و شگفت انگیزه، اما باورم میشه. به خاطر اینکه اون آدم‌ها از حساشون چون خیلی زیاد از حسای درونیشون خیلی زیاد استفاده می‌کردن، اون حسا خیلی قوی‌تر می‌شده. و ایشون که میگن که پدر ایشون از 3 تا رد پای 3 تا انسان متوجه شده که این 3 نفر خانم بودن و یکیشون باردار بوده، یکیشون مجرد بوده و یکیشون متأهل. من اینو باورم میشه به خاطر اینکه اون آدم‌ها یک چیزایی رو درک می‌کردن که ما امروزی‌ها از اونها واقعا از درک اونها کاملا دوریم و نمیتونیم اونها رو درک بکنیم و این برای من خیلی شگفت انگیز و بسیار جذابه.